بیا بریم آخر بیام چه کار هست؟ بگم بیا چه کار بیا ایگو ریم نیست بیام داخل بیا فکر کنه خیلی قرار نباش بیا بیام بیم مامان من فکر کنم بیا داخل برو داخل بیا سارا سلام خوبی؟ سلامتی؟ بچه ریدی بیا بیا مامان سلام بفرم دومات رسیدن سلام چه خبر مامان؟ خوبی؟ سلامتی؟ خوشی گذاره؟ خوشی میدم کننه؟ نه من یه باشم سلام ننجیل عزیزم خوبی؟ برای چه خبر؟ خبر تکنه؟ سلام خوبی؟ حالت خوبه؟ باشی؟ خبر؟ خبر تکنه؟ رای چی سی؟ میتونم بگردم اینی گیرونی بود چه بسونی؟ گیرون بیه؟ تلفون؟ آره میخوام برسیدم شما این نه چه گیره خوشگلی داری؟ چی؟ تلفون چیه؟ تلفون باش بازی کنی مرتبه چی شده؟ رنگ خون میرزا دوش؟ رای دیم؟ شو رنگ شو بختم شو رنگ محمد این نه نیفته پای ماما نه نه خوبش نه ماما ساکت ایدی شد پنبه رو بینی؟ بعد نیست بهتر ای زینت هم بدونی چه آبروزی که ما سر مادر آوردن؟ چیه؟ لیلا؟ اون لیلا ها به این دلی که امشا سارا به این دلی میبتون خواهم بدونی ای ما 4 نفر قردای یا ای زمونی کشیه فاطمه بدبخت و درسن دیده سرس داره والا مخمم بدبخت شده اصلا نونو بود کاری دست من میاد بیدن من منتظرم تا باید چند درست کنم آمد بیام سرا بعد بیام برم دوباره کار دارش اینو شد که برای به زندگیش نیاده زمان خیلی زمون درازه خیلی من خواهش سیاه چشم نه چند رو داده با باید بسی؟ نونو فاطمه سی مرخصی چند رو بابا؟ بعضا بابا بشقا بیا بینیم بشقا یه خورده یه نصف بیشتر نآوردم کامل که بخوام رو کنم یکم قلبش دردمه یک چیزه؟ هم که قلبش دردمه انده با دوش برای بردمش چه کابش کردم میگه یکم فشار سرشه شاچه؟ آسیمی ها متعدی؟ همسی معتادش هم ها که سخت کردنش روی فشار بشونه حالا تا بینیم من خدا چی بچه داری؟ ماشاءالله آفرین بنا هشتی داری نسوده برو باز تمرین کن بشین الان نمتی که کفات بکشی ایتون ما استیزم یه کوری سی نگران راجم شد که
نه تصمیم تگیروی؟ ده بده؟ نه تصمیم تگیروی ده خبره بده؟ مخواد گم به موت خمو ول کنه نه هر چی همه تیمان ول کنه تا خبره او رو چه کنی خود تینا به موت خوب سیما خانم Jika ada berang uru, mana mabat, mana mutu ada manusia. Dia ini. باشه رو میره باز خواهد چه کنی نه نه به خبره چی بکنی؟ برام mana muda itu jos berang mana aku mana. Bosnya beli kan si mana aku nyerang ya. Dan ini kan besok. با تلفن زنده کنی سلام بابا سلام بابا با از بس هیچی نسون تا یاد بگیره اول سلام بکنه نگیسی چه پاسی برام نخریدی بیادر نباش نه اصلا دیگه براش هم نخر بابا ننه میده چه ننه میگه خواهم بده یکی یه خونه ای بده یه نفر دارم خواهم همونه درست کنم اینه زندگی کنم پا من یه خوش نبره رو چه کنه زنی که نه کاری داره نه باری داره نه حقوقی داره نه دا باید برام یه توی جاسم ایخوام برام نموتو نمبرم نموتو ای توی نمیتونم برام سیم اونا هرو وانجر میکنه هرو دعوای کنه نه آمد میره الان که فعلا واسطا بنام چی بود آمده موصله نارم بیسموری یه توی جاسم برام نموتو باشه الان تا بله حالا میخوام با اونه نبل بکنه نه الان سر بود تو باشه عجله گم چه وقت خونه که چرا خود خونه تونه فروخته باشه بالاخره اگر ما هر جا راییم بالاخره با هم گم عدالت کنم با خونه شاکمونه نوری از مویست میره چه درد سر برام امورم یه توی دارم من زیاده که ملت برام کیونه یکی فامیلیمون یه تو هم دار با آمدی و من این توار آها فعلا تو عجله نکن تا بنام چی بود ما بالاخره هر بلای سر ما راده که سر تنگه نگاه چه عجله نه آمده ما حوصله نارم با باشه. حوصله در نارم ازیت میکنن چی؟ گوی چه ما؟ لیوانی گم دست قسم بسرم بگی تو داد وقتی بیا لیوان نوشتم اصلا حوصله برم مطابق ردی که کار زینا بابا اصلا تعریف نشد مثلا خواستم بزنم بهش به چه رو بتیلی نه بوم نیامیره اصلا گاهی چی شو هست نسبت ما آم کیا خو و دست نارنتن با برای دستشو بوس بکی نه قلبی که و موقع فاطمه بیرو ایگون رام برای طرفش بیل چرا طرف نناسا نیک دست شدایم نسترم تا مریسان برم میرم کن ها؟ میرم خو میرم کن برم نه برای کم چه کنی بچم خب دست نارنتن کار خوی در حق من نکه ایدی خب با بوسی خب دلشونه به دست بیاری مثلا گوی ها موندن همه این رسیتو بیان خمراس واسید بیا تا دیت بگو وای ایدی بیا بغلم دلم سی تنگو بی کوری بی خیلی خوشومه کار خوی در حق میکردی؟ خب کار نداره که از زمانه بره باش باشه یعنی چه؟ مثلا این تو دردی تیرتگی باشه یعنی چه؟ گفتم میخوام بیا میره خب بر سر ولی چیزی که تو صحبت کنه بر سر به جایی که اون دل پیانو و دست بریگی فلان و بهمان هر کار دوست داری بکن ما این رو خونه بابینونه نیتم خب منو باید کن بگم بوی؟ بابا این رو بیا کاره این رو بیا کاره ما بیا
میافتی ماما. یافتی بابا یافتی. یافت. من بخوام. خونه تکه اون. اما تو روغنی رزنی ها؟ بایگم ایر بشینی؟ نه ما راست هفته بزن. خون ایدی کم ناراحت بود که بابات این بار ناراحت بود دستم چه بود؟ ایدی با یعنی به نظر خود ایدی ما چوش کنیم خیبران دستش بوس کنم بگم دست در نکنه ولی خوی نوی مریمون با این همه درد سرلی که سیما درست که با این وضعیت که خوش زن داشته امیدک دروغ و منگودک همین که مثلا چه به خاطر تو احترامش دارم هیچی نگم خیلی خوبه بابا تو توقع بیجا داره تو خود نونی زندگیمونه چهش که خود میدونم با حالا ایدیان مریضه امی داره ترکی کنه فقط سی به خاطر بچه که مکمنه هم خوشن که مریضه تو کوتابیه کم باش خوب و بابا آدم دروغگو من جامعه جان نداره دیگه چه؟ جان نداره کسی که مثلا با دروغ کلک بخواد زندگیش چه بنا کنه از بین گره الان یو خیلی با ما دروغ ما خوب بدونستم که مثلا چه کار دشت طوریه شاطنه بخواد بود بزنه لیلا اذیتشی کرد قولم داید که ما به غیر از اعتماد من کار داریم بکنیم ما یه فرصتی دوش دایم گفت اشکال ناره یه فرصت دوش دام بسا خوش از زندگیش جمع کنه نسی خاطر خون بخاطر بچش و یه فرصت داشتم ایشانم اگر امکانش هست ایدونم درخواست خیلی بزرگه اما اگر امکانش هست یکم باش رفتار تا خوب کن ایدونم سیما خیلی سختی ایدونم ولی منتاش به خاطر تو ما فعلا کار باش نداریم بگیم نون گرم بگیرمش والا بخدا نه تولی سی خاطر مکتابه باش گرم بگیر ما سی خاطر تو فرض کار خودت فرض علیه ما سی خاطر تو ما هیچی نیگیم به خدا به خاطر تو هم بیده که هیچی اگنیم انده باید بزنیم بشه بدونم متوجه هم حالا یا خب کتابی باشه کم خوب ما فقط به خاطر تو همی و بسه دست در نکنه باش ایدی مثلا بابا مزرد خواهی کن باش کنه دلشه دست لیلا خود دیشه بیوجانی افریته واقعا اما اومد 13 دوامی افراد شما زینم معتابم کنم قبل از این معتابی هم لیلا بدبختی دوستم کاری که صبح میشه عروسی بشه هر کاری که این همش با نقشه بید و درو بنگوی بند خواهیم تو با نیزدش کشتیشه خیلی سال فراری بیم از او بنده خواهد بعد فاتی اومد رضاییاش فهمیم که نه اون طرف زنده ایتیش هم نبید لیلا به خاطری که بخوام من زیاد کنیم ای به من خواهدی که مشهرمنده توقاته بیشترم زینا بود این تو خود تیمان چه اصلا خود خراب کردی تیمان ته هنوادان ته بچه ته کرم اینو حتی نماترانو ته همین دارم هم خود خراب ولی خواستی خاطر فاطمه اشکالی نه یه فرصت دیرتی دوم دنیمان چه این فرصت غنیمت بشتم همیشه این روزن میایه که یکی بخواد یه کاری توریست یکی انجام بده
این فرصت غنیمت بشمار خود اصلاح بکن از آن وجود برسه به جمع حالا یا و زور من آقا معتادت کن یا بالاخره گروه بینه هر بلای سر آوردن گذشته میاد یا گذشت ما به خاطر فاطمه بودم فاطمه با بابا چیزی رفتار داخلی توری من حقیقت ما آدم رو رکیو بودم آقا این خیلی ما ایدی نباقیلش کنم با او آبرو روزی که بر سرمون آورده با او وضعیت که اینا میده من محله آبرو نبورده ما چه بکنم ولی همین که خدا شاهد و دور من بود گم همین که نزمش بخونه بکنم این سهران احترامش داشتم یه خیلی کلیه پس ببین الان ما هم این فرصتی که دارم دیدم غنیمت بشنو از دمو می‌فهمم چه این فرصت غنیمت بشمار که من زندگی موفق بود ما برمون خاطر چه خوبی از اون بزرگ برسه وقتی تو خوبی من زندگی با بچه من هیچ فرقی نهست ما هم ترم مثل اولاد خود میدونم ولی وقتی مبینم این حرکات لبینم این وضعیت لبینم هر که خود هم که بوی ناراحتی بود پس بیو به این فرصت او استفاده کنم این همچه سی خاطر فاده ممنون تا بازم معذرت نه تو همشه دو نوع مقصرم میگه خود باش بالاخره آدم نظام زندگی اشتباهی کنه ولی نه تا این حد همه تا این حد نه ولی خودسی خاطر فاطمه هم وش بودم با ما و اشکالی ناره اشک بگو اسلام خود درست
بیا نارنگی بیا نارنگی اون پنیره اون پنیر پنیر ماما پنیر مرد صبحونه میخوای بخوری؟ بیا این برات میخوادش همونو میدن انا خورده پنیره نه؟ پنیره نخوری؟ چرا یک دو ماشاءالله پوز اومده نه خوشحال بخور خود ترشه ماما اونی ها؟ نه اون یکی اونه که نامگو برخون مثلا فقط ظرف کسی بیا چه بیا اپولش چی میخوای ماما از اینم کن؟ ماما به خدا پسونه نه درد ماما تا دیگه بزرگ شدی پستونه اصلا پسونه نداری ماما برو ماشین میخوام آشو بفرمایید برو اصلا پسونک نداریم ماما پسونک نداریم ماما دندونات خراب میشه من بخوام پستونک بذارم تو دست تو دیگه نه بابا اگه بیخون میآورد زين يكشمه نه نه کار داری؟ نه مواظب خودتون بازم بیام یا بازم نیست بفرمایید جناب این در همیشه به روی شما باز بیا بغلم جناب خیلی خوش اومد. کدوم دیوان بشم آبش برمش کمپ ها آبش ایدی بیا برم کمپ نه یعنی چه نه
خدا مراحل اولیش راه واسه همین رو مرتب شد چند روزی واسه من مال لیلا نیازی تک ارخون بس خون بتی گفت مرتضی به لیلا نه اگه نهایتش بس اصلا خون بتی میخوای دونم مرتضی به لیلا من خون اصلا میخوام دلم میخوام اون وضعیت مثلا دل میخواد زندگی خوبی داشته باشم دنبال دارم باش ببرم فعلا و ما تا ببینیم من چی تصمیم میگیریم بیا خود بدونیم نه چرا این همه اصلا برو داخل برامون نخون ها نما میرن واسه رسیدن چه کنم ایدی اونم بالا به خدا ترسم دوباره بیا بسیر وسوسه بود نه اتاقی آسان هر خواستم برانجایی هم خود برسه یعنی فقط صرفا کشی با لیلایی یا در صد روزی که نخمیش ناسه نشتی اصلا انسان نیست چیش مهم نیست مراقب پایست بمونه چرا قرمز باواز ایدی جا گم خیلی بودن که ساکارت میرم من دوباره اجازه بره سرکایانم تا روز ذهن خورده سرحاله و باش حالا باید صحبت کنیم تا بعد که بخوام بین سر حالا بی توخمی و مثلا بوسی بیرو بچه اگر تو بخوای نیرولش متاسم ما فیروزن که گیرو فیروز هم خاره فیروز خوش بکنه خب بازم فیروز به نظر قبول کنه فیروز هم خب خوی بینی داخل کار چقدر سخت گیره به نظر قبول کنه چون اون سری که ما رایان بوده اصلا چون معتادم رو بده نیپذیرمش باید برم بینیم خواهشش کنیم بینیم من این پذیره میپذیره خاطر بکنه بچم تو باید یه کاری پیدا کنی که اگه خواستی مری لیلا رو بدی بتری مری لیلا رو بگی تو که بشیو بدی خود لیلا خوش درومه گو همون رو که به کوبی بوده خیلی ما برم درخواست طلاق به ما اصلا به هیچ عنوان درخواست طلاق نیدم و ایدی بگو بیاره درخواست طلاق بده تو هم خوش قانون بلده قانون اذیتش کنم سیر خوش یاره درخواست فکر کردی مثلا تی تری مثلا به چه نظر تری اذیتش کنیم اون بگو به چه نظر تری این که الان تا چند روز اونه بوشه مثلا هر چند هم بمون تا هر چقدر که بخوام اونه بخواست نه اون بودویش بوچه سرا بدش کن خوصه هم آفرین دل هم نیست نه با بدش کن بتا خود زنش چیشه همینه گذاشتی من باید یه تو بیاردارم بزنمش کارش نارم خوش بشه زنه ترسان بعد ها هم سیما همین قضیه مازر سخت پیدا کنه بگی طوری ول جونه جرش کنم ها؟ ما با تا علاقه دارم یه دوباره بحث کنه نیازم خب به زور خوشوارم زندگی میکنم با یه آدم اضافیه با کلی نقشه و دوز و کله ها بوده به روز سیاه چی شد از اون ولی نام کنه اونم بیا کنم